کافرها در دنیا مسلمانها رو مسخره میکنن، انسانهای بیدین اهل ایمان رو مسخره میکنن، اهل ایمان رو مسخره میکنن. خدا نجات بده، خدا نجات بده که امروزه بعضی از انسانها چه کاره؟ پیشتر اشاره کردیم کسی یکی از احکام دین رو قبول نداشته باشه گویا همه احکام رو انکار کرده. بعضی از انسانها به جامعه زنان با حجاب مسخره میکنن، زن با حجاب داخل محافل مجالس عروسی یک زنی که سر تا پا پوشیده باشه او رو مسخره میکنن. ایر ببین عقب مانده، ایر ببین خورچی تیار کرده، ملای تیار کرده، آخوند تیار کرده، وقتی ایت گپای تو جوانی و یسخرونه مسخره میکنن من الذین آمنو، او کسانی که ایمان دارن، یعنی مسلمان ها رو مسخره میکنن. کی مسخره میکنه؟ کفار. مسخره کردن کار کافره، چشمک زدن و بینی بالاخره یا لبک زدن و اینها کار فساق و فجاره. یا ایها الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم. آیه زیاد داریم ارتباط به این که شما یکی دیگر رو مسخره نکنید. اگر کسی رو مسخره میکنه چی میدانه که کدام یک به نزد الله ارزش داره؟ وقتی تو طرف مقابل استهزا کنی، اگر اون محبوب پروردگار باشه، اولیای خدا باشه، ولی خدا باشه، تو میدانی چی جنایتی کردی دوست خدا رو مسخره میکنی؟ چی جنایت و چی ظلمی؟ آیه مبارکه اشاره میکنه سوره همزه، ویل لکل همزه لمزه، چای جهنم از آن انسانهایی که چشمک و لبک میزنن. چشمک و لبک، یک نفر کشیشته باز یک نفر دیگه طرف ازی، خلاصه حالا بعضی یاد دارن ابروها خور یک رقمی پایین و بالا میکنن که طرف مقابل متوجه بشه که ایر ببین. به اصطلاح عوامی خوب پوزک و لبک میزنن. ویل لکل همزه لمزه، چای جهنم از آن انسانهایی که چشمک و لبک میزنن به پوز و بینی و بالاخره به چشم و ابرو خو یک نفر رو مسخره میکنن. ایر ببین ملا شده، آخون شده، نعوذ بالله، ریش از ایر نگاه کن، مندیلی رو نگاه کن، قیافی رو نگاه کن. یک دفعه تاوالی نشده که بگه، یک مرتبه نشده که زن بی حجاب استهزا بشه، بی حجاب استهزا بشه. خیلی عجیبه، خیلی عجیبه. کسی که ملبس به سنت باشه استهزا میشه، کسی که به سنت رسول الله باشه استهزا میشه. او خواهرایی که با حجابن خود مطمئن باشن حضرت خیر النساء اهل الجنه فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها در یکی از محافل و مجالس رفتن، در بین عروسی زنان مشرکین فاطمه الزهرا را استهزا کردن، مسخره کردن. فاطمه الزهرا گریه کرده پس برگشتن که زنها اونها را استهزا کرده بودن، مسخره کرده بودن با حجابشان، با دینداریشان. تو خواهری که حجاب داری و اگر امروز تو رو استهزا میکنن، سنت فاطمه الزهرا بر سر تو اجرا میشه. هیچ غم نخور، اندوه نخور. ولی آیات زیادی داریم که الله سبحانه و تعالی در صحرای محشر، ادامه این آیه رو گوش کنیم، والذین اتقوا، و کسانی که پرهیزگاری کردن، فوقهم یوم القیامه، بالاتر از کافرانند در روز قیامت. در دنیا کافر مسلمان را استهزا میکنه، در آخرت خداوند یک تخت عظیم و بزرگ که همان زیر سایه عرش پروردگاره، زنان با حجاب، مردان دیندار در زیر سایه عرش قرار دارن. کافر به پایین میسوزه، زن مسلمان در صحرای محشر به زن بی حجاب باز میخنده. ببینیم چقدر خداوند عادله. در صحرای محشر زن با حجاب، انسان دیندار مسلمان در زیر سایه عرش قرار داره، برای کافرها میخنده. کافر در جهنم میسوزه. حالا دیگه بسوز. در دنیا تو استهزا میکردی، تو مسخره میکردی، تو میخندیدی، روز تو تمام شد. امروز روزیه که تمام نمیشه، امروز عذابیه که تمام نمیشه. آیه مبارکه والذین اتقوا، کسانی که پرهیزگاری کردن، آنها فوقهم یوم القیامه،
بالای کافرها، بلندسر کافرایند در روز قیامت. والله یرزق من یشاء بغیر حساب، الله روزی میدهد به کسی که بخواهد بی حساب و بی شمار. بی شمار یعنی چی؟ یعنی از نزد خداوند کو بی شمار نیست، الله سبحانه تعالی میدانه. یعنی بی حساب یعنی بی اندازه. آنقدر خداوند به صحرای محشر برای انسانهای دیندار و مسلمان میدهد که هر چی که فکر کنید. صلوات ختم بفرمایید. والذین اتقوا فوقهم یوم القیامه، خیلی مهمه. در روز قیامت انسانهای با تقوا و پرهیزگار بلندسر انسانهای کافر قرار دارند، بلندسر اونها قرار دارند. والله یرزق من یشاء بغیر حساب، خدای تبارک و تعالی روزی میدهد من یشاء، کسی را که بخواهد، بی حساب یعنی بی شمار. عقل من و تو نمی گنجه که خدا به صحرای محشر چقدر میده، چی نعمتهای خدا میده، به عقل ما برابر نمی آید.